یعنی من عزیز باز هم منتظرم که آخرین خبرها به دست من برسه، که خبرها همونایی است که تا الان همون خبرهایی است که خدمتون ارائه کردم در بخش قبلی. قبل از اینکه این تصاویر اخیر رو ببینیم، منتظریم که تصاویر تکمیلی و خبرهای تکمیلی توسط خبرنگارانمون و هموطنانی که این روزها با شجاعت زیاد این کار رو انجام میکنن به دستمون برسه، از قیامی که امشب پرخروش در ایران در جریان هستش. امروز در 40 شهید قیام حدیث نجفی، شهر کرج شاهد وقایع کم نظیری بود. در این قسمت از برنامه همراه هستیم با آقای مصطفی امامی که کاندیدای سازمان مجاهدین خلق ایران از کرج بودند در اولین دور مجلس شورا بعد از انقلاب ضد سلطنتی. خوبی که یادآوری کنم که آقای امامی از خانواده شناخته شده در کرج هستند و سه برادر ایشون هم توسط حکومت آخوندی اعدام شدند. آقای امامی خیلی خوشحالم که امشب در چنین روزی که همشهریای شما به پا خواستند و چنین حماسه‌ای خلق کردن، این امکان رو داریم که با شما همراه باشیم تو برنامه. خیلی متشکرم از شما که چنین فرصتی به من دادید. اجازه دارید من اول خدمت همشهریای عزیزم سلام عرض کنم و به خاطر این روز واقعا پرکار و سنگین بهشون خسته نباشید و دست مریضات بگم و آرزو کنم که همیشه موفق و در راه رسیدن به هدفشون پیروز باشند. آقای امامی، توصیف شما به عنوان کسی که با تاریخچه شهر کرج آشنا هست، وقایع سیاسی زیادی رو در اون سالهای بعد از انقلاب ضد سلطنتی خودتون از نزدیک مشاهده کردید، فکر میکنید امروز اون چه که در کرج گذشت چطور میشه توصیف کرد و چرا چنین اتفاقی، یعنی چرا که نه، منظور این که چه پیشینه ای داره چنین خیزش ها و یا حرکت هایی در کرج که امروز چنین صحنه ای خلق شد؟ بله، جهت اطلاعتون اون چیزی که از دیدن صحنه ها به آدم به ذهنش متبادر میشه این بود که قیام فوق‌العاده سراسری همه‌گیر بود. شرکت زنان پیشداد در آن خیلی چشمگیر بود و مهمترین وجه این بود که واقعا مردم آتش در مقابل آتش رو نشان دادن و به هیچ وجه اسیر و تسلیم بلوفایی که سران حکومتی میدادن نشدن و جواب و تودهنی محکمی بود به اونها که خلقی که اراده میکنه برای قیام و انقلاب هرگز از پرداختن عاجز نیست و همیشه این کار رو میکنه. یکی از شعارهایی که داده میشد این روزها این بود که قطعا به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. امروز مردم کرج در عمل وفا و تعهدشون رو به این شعار نشون دادن که تا کجا در بزرگداشت شهیدشون حاضرن جانفشانی کنن و اون رو بزرگ بدارن، زیرا هر شهیدی در حقیقت چراغیه در راه مبارزه و برای رسیدن به اون. ولی اون چیزی که در راجع به کرج من میتونم براتون بگم، شهر کرج خب شهری که فوق‌العاده نزدیک به تهران بود، 20 کیلومتری شهر تهرانه و خودش از قدیم به خاطر اینکه کانونای سیاسی داشته، مثلا دانشکده کشاورزی کرج دانشکده خیلی قدیمیه که وابسته به دانشگاه تهرانه، یکی از مراکز فعالیت سیاسی بود و همین نزدیک بودنش به تهران باعث شد که این شهر یه خورده فضای سیاسی بالایی داشته باشه. و برای اطلاعاتمون بگم که جد اولین شهرهایی بود که جنبش ملی مجاهدین با تابلوی رسمی خودش کارش رو شروع کرد و با راه افتادن و فعال شدن جنبش ملی مجاهدین واقعا موجی از دانشجویان همین دانشکده کشاورزی کرج، موجی از دانش آموزان بود که به جنبش اومدن و با جنبش کارشون رو شروع کردن و در دورانی هم که فاز سیاسی بود واقعا جانانه در مقابل یورش چماقدارا می جنگیدن و در فاز نظامی هم تعداد خیلی زیادی از اینا شهید شدن. مثلا کم هست که بشه بگیم کدوم فردی از اعضای جنبش ملی مجاهدین کرج زنده مونده. من میتونم نزدیک 240 میلیشیا رو
اسم ببرم که اینا همه شهید شدن. خب اینا همه سابقه هایی رو میده که یک شهر درش یک ریشه هایی شکل بگیره، یک بذر هایی کاشته بشه. از طرف دیگه خود مردم شهرم، مردم شهر کرج هم خیلی با جنبش ملی مجاهدین اخت و دوست بودن. مثلا زمانی که چماقدارا حمله میکردن، چماقدارای حزب جمهوری که بهشتی اجیرشون کرده بود برای گرفتن جنبش، بلافاصله خانواده های زیادی، زن و حتی تو تنین بالا می اومدن و یک محبت خیلی بزرگی دور جنبش روی زمین می شدن که کسی نتونه نزدیک بشه. بارها و بارها قصد داشتن که بیان جنبش رو به حساب بدین صورت تسخیرش کنن، تعطیلش کنن، ولی با حمایتی که مردم می کردن نتونستن. خب اینا همه سوابقی که تو دهان مونده و دهن به دهن به ذهن می گرده و خود رژیم هم اون زمان خیلی تاکید داشت که بتونه یک طوری کرج رو زمینگیر کنه، فلجش کنه. و جهت اطلاعتون از آخرین دفاتر جنبش ملی مجاهدین بود که بعد از اعلام رسمی سازمان تعطیل شد و هیچگاه تو هیچ درگیری تسلیم حزب اللهیا و چماقدارا نشدن. و مناسباتی هم بود به لحاظ مسائل اقتصادی که این جنبش ملی مجاهدین تو کمک هایی که به مردم میکرد یا امکانات رفاهی، باز کردن شرکت های تعاونی که مواد غذایی خیلی ارزون به مردم میداد، این باعث شده بود که تو محلات مختلف، ببینید تو محلات فقیرنشین هم خیلی این جنبش و سازمان مجاهدین نفوذ کنه. و الان هم که شما میبینید، خب مثلا کرج که شهرهایی که من به خاطر اون که بالاخره خوی و همشهریگری با مردمش دارم همیشه دنبال میکنم کرج رو که تو چه وضعیتیه. بله. و خیلی هم خوشحال میشم وقتی میفهمم قیام توشون به یه جایی رسیده. از شما چه بنهون، منم مال شهر خودمون رو دنبال میکنم. بله همینطوره، طبیعیه. حالا رومون نمیشه بگیم که ما داریم کرج یا جلو بیفتن یا امروز مثلا یه خورده ترمون بیشتر بالا بگیریم که همشهری های ما و بچه محله های ما این کارا رو کردن. ولی در هر حال خب اینا نشون میده که، یعنی نشون میده که اینا از یک ریشه و بنیه‌ای برخوردار هستن که نتیجه همون فعالیت ها و تلاش های سازمان تو کادر جنبش ملی مجاهدین بود و روابطی که اینها با مردم کرج برقرار کرده بودن و تعالیم و آموزش هایی بود که سازمان به میلیشیهاش داده بود. مثلا من میدونم که تو کرج گروه های بزرگی از میلیشیها بودن که بطاط پهنه کتاب خونه و کتاب فروشی اینا داشتن. من حالا اگر اجازه بدین یه خاطره ای رو بگم. باشه چشم. آقای امامین، چون خبرها زیاده، منم میخوام بله. شما بتونید صحبتاتون رو بکنید، چون من دو سوال دیگه هم دارم خدمت شما، هم عطف به امروز هم عطف به گذشته. ولی باز تصاویر زیادی از سیلی از اخبار هست که باید به اونها هم بپردازیم. ببخشید که من شما را قطع میکنم، ولی من خدمت بینندگان عزیزم بگم که الان دو کلیپ داریم، دو تصویر به دستمون رسیده از مراسم امروز شهید قیام مهسا موگویی که در فولاد شهر اصفهان برگزار شد. از این مراسم اعضای کانهای شورشی هم دو گزارش برامون فرستادن که بدون هر گونه توضیح اضافه تر کلیپ ها رو میبینیم، چون این روزها تصاویر قیام مردم هستن که خودشون بلندترین فریاد و پیام رو میرسونن. مو خبرنگار سیمای آزادی هم امروز 12 آبان ماه چهلم مهسا موگویی شیر دوره نور بختیاری به نسل بی مریم بختیاری مردم آزادی خواه ایران سی عهد بستن با مهسا و باقی شهدای ره آزادی این مزار بیدن. داری به خامنه ای جنایتکار بگن قسم به خین یاران با اشتاریم تا پایان، ما عهد کنیم تا روز آزادی ایران و آخوندها بجنگیم. درود بر رجوی، لعنت بر خامنه ای، بری بختیاری بری چل بکن، گره نببرنه بری شل بکن. بری بختیاری بری دید پا، نترسیز ارتش نترسد سپا، نهیب کن به نام یزدان پاک، روز این رژیم بمال به خاک. Cheers, guys.
خامنه جنایتکار، ببین مردم برای دیدار با مهسا موگوی بر سر مزار اومدن. خامنه جنایتکار، ببین جوانا چطور به خشم اومدن، به خشم اومدن از جنایت هایی که کردی، به خشم اومدن از کشتن دختران و پسران این مملکت، اومدن که ریشت رو بکنن. خامنه جنایتکار، اقوام لر و بختیاری و عرب و کرد بلوچ به کانون های شورشی پیوستن تا ریشت رو بکنن. من هم به عنوان یک لر بختیاری و یک کانون شورشی کاخت رو با آتش می کشم. مرگ بر خامنه ای، درود بر رجوی، زنده باد آزادی. بله، فکر کنم که پیام هایی که در این ویدیو ها بود خودش به اندازه کافی گویا بود و از یک عزمی حکایت داره که همون عزم رو امروز در خیزش و به جنایی میشه گفت این شورش بزرگ و با شکوه مردم کرج دیدیم. در ادامه برنامه در گفتگوی هستیم با آقای مصطفی امامی که اولین کاندیده سازمان مجاهدین خلق ایران بودن بعد از انقلاب سلطنتی برای اولین مجلسی که برگزار شده بود. آقای امامی، با توجه به آشنایی هایی که خودتون با شهر کرج، پیشینه اون بافت در واقع فرهنگی و تاریخی که الان در بخشش توضیح دادید به چه دلایل هستش، اما این موضوع رادیکالیزه شدن قیام و این خشمی که امروز از مردم کرج دیدیم رو چطور میتونید بیان کنید؟ خب این جنایت ها همه جا انجام شده، قطعا که هر مرحله ای از قیام که میگذره وارد مرحله دیگه ای که میشه، خشم و این رویارویی مردم با حکومت بیشتر نمایان میشه، ولی اونچه که امروز در کرج افتاد به این خشم و این رادیکالیزه شده رو شما به عنوان کسی که آشنا هستید با این منطقه، با این شهر، با مردمش چطور بیان میکنید؟ خب طبیعیه، مردم یک تواهدی دارن برای تحمل رنج ها و به ویژه وقتی مردم تصمیم میگیرن که قیامی رو به پیش ببرن و انقلاب رو پیروز کنن، خیلی در عکس العمل و حرفایی که زده میشه خوب کار میکنن. مثلا این ولادت سیاسی یک تو دهنی بزرگی بود به خامنه ای، یک تو دهنی بود به رئیس اطلاعات رژیم که گفت جنبش رو به افوله، یا وزیر یا خود سلامی که میگفت دیگه روزهای آخره. خب اینا خیلی واضح نشون دادن که نه، باد دادن و آماده آتش مقابل آتش قرار گرفتن و این کار رو میکنن. و طرفی اینها خب شعار میدن، قطعاً به خون یاران ایستاده این تا پایان. این شعارا فقط یه چیز مذارت میخوام لغلق نبود نیست، نوعی اعتقاداتی، ایمانهایی، یه اصولی برشون حاکمی که وارد چنین داستانی میشن. از طرف دیگه خب من تا اونجا که میدونم کانونهای شورشی توی این شهر خیلی اکتیو و فعال هستن. این کانونها با نظم و دیسپلینای خاص خودشون حرکت میکنن و به خوبی میتونن مسائل رو فهم و درک کنن، تحلیل کنن و در مقابلش موضع بگیرن. و اینه که بعد در چنین رودی وقتی میرن که مراتب بزرگداشتی برای یکی از شهدا برقرار کنن، رژیم میخواد حمله کنه، میخواد تجاوز کنه به حریم آزادیشون، طبیعیه که اونها متقابلا حمله میکنن، تهاجم میکنن، چون بالاخره حق خودشون میدونن که برای یه شهید راه آزادی مراتبی رو برپا کنن. اینه که این آمیخته ای از تحت و درک سیاسیشون و نظم و دیسپلین خود کانونای شورشی تو این شهر هست که دارن قیام رو پیش میبرن. آقای امامی، داشتین قبلش یک گفتید میخواید خاطره ای تو بگید که من قطع کردم، رفتیم توی اخبار. در این بخش پایانی اگه هر صحبتی یا هر موضوعی که به نظرتون میخوره با مناسبت امروز، اونچه که امروز در کرج اتفاق افتاد و تجربیاتی که خودتون دارید بفرمایید. نکته‌ای که داشتم اینو میگفتم که میلشیای کرج خب به طورات خیلی فعالی کتاب میفروختن، بسات داشتن و هر روز مورد تهاجم قرار میگرفتن، ولی خیلی با دیسپلین بودن.
خیلی منضبط بودن، یعنی دقیقا همون نقطه هستش که مردم بهشون علاقه داشتن، بهشون احترام میداشتن و میفهمیدن که اینا از یک منشأ تشکیل میگیره که خب بالاخره یک نادان انقلابی قابل اتکاییه. یکی از دوستای پدرم که زمان مرحوم دکتر مصدق وزیر کشور بود، این اومده بود شهر ما که بیاد پیش پدرم، دیدن پدرم. تو مسیری که می اومد مواجه شده بود با همین ملیشیای کتاب فروش که با حزب الله یا درگیر بودن. این مال چه سالی بود آقای امامی؟ میگی من این مال سال 59 بود. 59 بله. داشت می اومد دیدن پدرم، با این اینا مواجه شده بود و وقتی اومد دیده بود که اینا خیلی اولا تو حمله و تهاجم خیلی قوی هستند، خیلی منضبط هستند، خیلی با هم دیگه کار میکنند و توی فرهنگی هم که دارن خیلی آدم های چارچوبداری هستند، حرفای رکی که این پای چماقدار هستند تکرار نمیکنند اینا. وقتی اومد پیش پدرم گفتش که ای وای، اگر زمانی که شعبان بیمخ توی تهران شلوغ کرد چهار تا از این تیما بود در نوشته قیام مردم ایران و دکتر مصدق هرگز این نبود که شد. یعنی اینقدر تحت تاثیر این تربیت و آموزش قرار گرفته بود. اینو از این نظر گفتم که ما بدونیم که مثلا قیام الان توی شهری چون کرج از چه پایه هایی داره تقنیه میکنه، چطور داره، یعنی چیده شده مرحله به مرحله، گام به گام، خونهایی براش داده شده و تا به اینجا رسیده. و هیچ زمانی نبوده که تو دوره خمینی صحنه جنگ با خمینی خالی باشه، همیشه تو صحنه جنگیدن، مبارزین جنگیدن، به ویژه مجاهدین همیشه در صحنه حاضر بودن و جنگیدن، اعدام شدن، شکنجه شدن و هزار گونه مشکلات و تضاداتی را حل کردن و همیشه صحنه ردم و زنده نگه داشتن که خب حالا الحمدلله میبینیم که در چنین رودی توی شهر کرج یه دفعه به شکل فوق‌العاده دیبایی گل میکنه و حتما شهرهای دیگر هم همین حد و همین خواهد شد. بسیار عالی. آقای امامی خیلی خیلی تشکر میکنم از وقتی که اومده دید و امشب تا برنامه با ما همراه بودید، این توضیحاتی که دادید. همچنین خوشحال شدم که یاد پدرتون رو اینجا در واقع یادآوری کردید، جاشون سبز، یادشون گرامی. همچنین خیلی خیلی سپاسگزارم از وقتتون و توضیحات بسیار ارزنده که جا ارائه دادید. خیلی متشکرم از اینکه همچین وقتی رو به من دادین. تشکر میکنم. ممنونم. ممنونم.